خطهای هدایت کننده در اسکیس. گاهی موضوع اسکیس در انتهای مسیری واقع شده که تأکید بر موضوع و نمایاندن مناسب آن چالشی است که اجرای صحیح آن زیبایی دوچندانی به اثر می‌بخشد. در اینجا موضوع طراحی ورودی هتل عتیق در اصفهان است و نمایش مناسب آن با در نظر گرفتن بناهای کناری و خطوط منتهی به موضوع که پرسپکتیو یک نقطه‌ای ایجاد می‌کنند در اثر زیبایی و جذابیت به وجود می‌آورد. توجه کنید که نقطه گریز در این پرسپکتیو یک نقطه‌ای در ارتفاع چشم طراح قرار می‌گیرد. در انتهای اسکیس رنگ‌گذاری کلی با پاستل نرم انجام شده است.